فکر کنم متوجه نشدی. اون به پول دولت میگفت پول ملت و به پول ملت میگفت امانت. آخه برادر من، پدرتون درست میگفتن، ولی یه چیز رو یادشون رفته بگم. امانت چیزیه که دست شما باشه. شما چی داری ها؟ چی به عهده شماست؟ هیچی. چیزیه که شما اسمشو گذاشتی امانت، اون همون بالاها بین 1000 نفر قسمت شد و شما روحت هم خبر نداره. امضای شما هم پاشونه، باورتون نمیشه. حقم دارید چون امضا میکنید، ولی 100,000 تا هم دستتون رو نگرفته. شما که چیز دیگه ای گفتی. منظورم اینه میگفتین 100,000 تا میدی. از طریق قیمت رو میبری با. نه اینطوری نیست. داشتم یادتون مینداختم که گفته بودین 100,000 تا میدی. باشه داداش، منو ببخش. 200,000 تا هم بهت میدم.